سلام، مهندس فریدیان هستم از آموزشگاه معماری پایدار. اکیپ مهندسین فعال این مجموعه سعی دارند به همراه بررسی نکات اجرایی پروژه‌های ساختمانی، نرم افزارهای تخصصی مهندسی رو به شما عزیزان آموزش بدن و دوست دارم در اینجا اعلام بکنم که مطالعات گسترده‌ای در زمینه روند و تحول معماری ایران توسط این مجموعه صورت پذیرفته که در قالب مستند، مقالات و پروژه‌های تخصصی در سایت آموزشگاه بارگذاری شده. امیدوارم که این مطالب بتونه برای شما عزیزان مفید واقع بشه. در این ویدیو اتصال صحیح بازوی پله به فلور رو بررسی می‌کنیم و اینکه چطوری میتونیم پله رو در طبقات کپی بکنیم و اگر قبلا شما فلور خودتون رو طراحی کردین چطوری میتونیم با شفت فضای باکس پله خودمون رو از فلور کم بکنیم. پس با من همراه باشید. به منظور کپی کردن صحیح پله در طبقات و همچنین بررسی اتصال صحیح بازوی پله به فلور لازم هست که ما یک لول یا کد ارتفاعی دیگه ایجاد بکنیم. به همین منظور لول رو انتخاب میکنیم، از قسمت درو پیک لاین رو تیک میزنیم و هر تراز ارتفاعی که مد نظرتون هست و یا در نقشه به ما اعلام شده رو اینجا تایپ میکنیم. به عنوان مثال همون 4 متر رو من در نظر میگیرم. موس خودتون رو روی لول پایینی قرار میدید. وقتی خدچین ظاهر میشه کلیک میکنید و به این ترتیب یک تراز ارتفاعی دیگه ایجاد میشه. اگه خاطرتون باشه گفتم WT که تایپ میکنید میتونید 3 ویو رو با هم دیگه منیج و مدیریت بکنید. اگر من بخوام پله‌ای که ترسیم کردم رو در طبقه بعدی هم کپی بکنم، کافیه پله رو سلکت بکنم. پله که سلکت شد بر روی گزینه کپی تو کلیپبورد کلیک میکنم و فلش زیر گزینه پیست رو باز میکنیم و گزینه Align to Selected Level رو انتخاب میکنیم. در پالت Select Levels از ما خواسته میشه تا لولی که مد نظر خودمون هست رو انتخاب بکنیم. در این قسمت ما میخواستیم پله در لول 2 کپی بشه، لول 2 انتخاب میشه، اوکی، و به این ترتیب همونطور که مشاهده میکنید پله در تراز ارتفاعی بعدی کپی میشه. در این قسمت بهتره که ما یک فلور هم ترسیم بکنیم تا بتونیم اتصال صحیحش رو بررسی کنیم. گزینه فلور آرکیتکچر رو انتخاب میکنیم و گو تو ویو به ما اعلام میکنه در کدوم ویو میخوای این پلان خودت رو ترسیم بکنی که پلان لول 1 رو انتخاب میکنیم. از این قسمت یک سطح مستطیل شکلی رو ترسیم میکنیم. در قسمت پالت پراپرتیز به ما گفته میشه فلوری که ترسیم میکنید ضخامتش 15 سانتی متر یا 150 میلی متره و در صورت تایید فینیش رو کلیک میکنیم. به این صورت یک سطحی زیر پله ما ایجاد میشه. همونطور که پله کپی شد میتونیم دوباره این سطح رو انتخاب بکنیم، کپی و Align to Select Level و لول 2 رو برای سطح هم انتخاب بکنیم. در ویوی 3D شما مشاهده میکنید پله ما باید از داخل سطح جاش خالی بشه. در لول 2 میایم شفت رو انتخاب میکنیم، پیک لاین رو برمیداریم و دور پله خودمون رو پیک میکنیم. به عنوان مثال اینجاها رو انتخاب میکنیم که دور پله خالی بشه و فلور دورش ازش کم بشه. فینیش و به این ترتیب شفتی که ایجاد میشه رو میتونید ادامه بدید و به این صورت دور پله شما خالی میشه. الان من اگر مقطع رو ببندم و یک ویو سکشن رو برای شما باز بکنم، هم میتونید سکشنی که ایجاد شده رو از این قسمت پراجکت براوزر انتخاب بکنید، هم میتونید روی سکشنتون کلیک راست بکنید و گو تو ویو بزنید. برای مواقعی که سکشن هاتون نام نداره و بخواید سریع پیداش بکنید خیلی موثره. برای اینکه به این سکشن دقیق در محل اتصال ران پله به فلور دست پیدا بکنیم
باید به موقعیت دقیق سکشن بر روی پلان که از ران اول پله زده شده و محدود شده به چشم پله توجه بکنید. از قسمت سکشن من ران پله رو انتخاب میکنم، ادیت استر، و بعد دوباره ران پله انتخاب میشه. در پالت پراپرتیز در قسمت کانستراکشن باید اکستند بیلو رایزر بیس رو به اندازه ضخامت فلور اندازه منفی بدیم. یادتون هست فلور ما 15 سانتی متر بود، منهای 15 سانتی متر ضخامت منفی میگیره و به این ترتیب پله کاملا اجرایی و فاز 2 ترسیم میشه. فینیش. اگر بخوایم از قسمت 3D ویو هم مسئله رو بررسی بکنیم، خیلی راحت ما میتونیم از اینجا از قسمت پالت پراپرتیز و سکشن باکس رو کلیک بکنیم و وقتی سکشن بار فعال میشه شما میتونید با این فلش ها به هر قسمتی که میخواین برین و کنترل خودتون رو انجام بدید که در قسمت 3D ویو هم اتصال کاملا اجرایی و فاز 2 هست نشون داده میشه. WT رو که بزنیم در آن واحد میتونیم این دو قسمت رو از قسمت سکشن و قسمت 3D ویو کنترل کنید.